سلام، زبان آموزان عزیز، فرهاد یعقوبی هستم، مدرس زبان آلمانی. درس دوم از سطح گرامری 21 با هم کار میکنیم. موضوعی داریم به نام Wer Position in Satz Verbindungen. خب ما در درس قبلی، درس اول از سطح گرامری 21، ما این موضوع کار کردیم، اما در جملات ساده. حال ما در جملات نیبن زدس میخواییم که جایگاه فعل با هم جایگاه فعل با هم بشناسیم. خب به طور مثال در این تصویر کاملا واضحه موضوع از چی قراره، و همچنین اگر خواسته باشیم تصویر به یک مثال خواسته باشیم واضح بسازیم. اشکیه انس شویم بعد اوب وول اش هر بایتین موسته. خب میگه من بیرون به استخر شنا او بول اگرچه ایش هر بایتین موسته، اگرچه من بایستی کار میکنم کار میکردم. خب حالا میبینیم که وقتی که ما از کلمات حرف ربط یا کلمات ربط که استفاده میکنیم، جایگاه فعل در جمله بعضی تغییراتی روی میاد. خوبی از خود قاعده و قانونی داره که حالا با هم کار میکنیم. نیبین زدس کنکتورین، یعنی که همون اتصال دهنده های فرهی. وقتی که ما از این کلمات استفاده میکنیم، از این کنکتورها استفاده میکنیم، یک جمله فرهی در پهلوی جمله هابزس یا جمله اصلی ما باز میشه و جمله فرهی این کلمات را وصل میکنن به جمله هابزس یا اصلی ما. خب ما در جمله هابزس داریم هر حد زیش آوز که اون، یعنی که او استراحت کرد یا در حال استراحت کردن بود. Während wir den ganzen Tag gearbeitet haben. میگه در حالی که ما تمام روز چکار کردیم؟ کار کردیم. حالا ببینیم که ده همه چیز در جمله نبندزه، یعنی تمام موضوعی که ما روی کار میکنیم در جمله نبندزه ما قرار داره. خب کنکتور یا همون اتصال دهنده ما اینجا چیه؟ Während، که به معنای در حالی که معنا میده، یعنی وقتی استفاده میکنیم این حرف کلمه ربطه که دو کار به طور همزمان صورت بگیره. خب وقتی که ما در این قسم جملات، وقتی که ما در جمله‌ای که ما از کنکتور استفاده میکنیم یک جمله نبندت باز میشه، کنکتور به جای خود و جای بعد از جمله هابزس ما قرار میگیره، یا قبل از او یا کامه یا کدام نقطه داده میشه و بعد زوبیکت فایل قرار میگیره و بعد بقیه جمله و اندق ورب تایل، و یعنی که بخش دیگر فعل به بی قسمت قرار میگیره به قسمت آخر جمله. اما به آخر جمله که بعد از امو قسمت دیگر فعل انده کنیگیر دس ورب استفاده میشه، یعنی که فعلی که به شکل صرف شده هسته، یعنی صرف میشه نظر به فایل ما که اینجا میبینیم ویا استفاده شده و اینجا هم هبن استفاده شده، و جمله ما جمله گذشتیه، در حال زمان گذشتیه و به شکل پرفکت استفاده شده. پس اینجا گیار بایتت استفاده شده اندقه ورب تایل، و بعد از او یعنی در قسمت آخر جمله که بعد از او دیگه نقطه قرار میگیره، فعل به شکل صرف شده قرار میگیره. و یا به طور مثال اینجا ما داریم ویه هبن اونز گی هرگرد، میگه او مار عصبانی کرد دست که هر نیشت میت هلف، که میگه او به ما چی کمک نکرد. خب پس اینجا ببینیم که باز امو اندقه ورب تایل بخش دیگر فعل، فعل اینجا در حالت جد ترین باره. پس میبینیم که میت به قسمت قرار گرفته و هلفت به شکل صرف شده نظر به فایل فایل زوبیکت ما که هر به آخر جمله قرار گرفته. حالا ببینیم که در کتاب اکتیو گرامر، که موضوعات از کتاب اکتیو گرامر برداشته شده، جمع‌آوری شده، ببینیم که قواعد از زیر به زبان آلمانی چی میگه. داریم ما ام نیبن زدس شتید دست زوبیک دیرکت ناخ دیم کنکتور اون دست کنگیرد ورب ام انده. میگه در جملات نیبن زدس فایل شکل مو مستقیم بعد از کنکتور یا همو کلمات اتصال لینده قرار میگیره. پس میبینیم که در این قسمت قرار گیریم و همچنین فعل به شکل صرف شده آخر جمله میره و بخش دیگر فعل قبل از او قرار میگیره. و همچنین گفته ورب تایل یا ورب یا تایل سوای شتید دیرکت فور دیم کنی گیرتین فیل، و همون بخش دیگر فیل چی میتونه؟ میتونه یک پیشوند فیل باشه که از جمله فیل های ترین بار
باشه، یا اگر در زمان گذشته استفاده کردی خب میفهمی که در زمان گذشته پرفکت یا هابن زاین استفاده میشه و شکل پارتیسی پرفکت فعل هم همچنین. پس این قسمت شکل پارتیسی پرفکت فعل یا همون پیشوند فعل قبل از چی؟ فعل به شکل صرف شده که آخر جمله قرار میگیره، او به قبل از او قرار میگیره. و همچنین گفته فیر دی اندرن زت استایل گلت ان دی گلایش ریگل وی ام هاپتس. و همچنین قسم همو بخش دیگر جمله که همو بخش هاپتس است جمله میگه، همو قسم همو قانونی داره که در مانند جملات هاپتس. پس میبینید که در جمله هاپتس همه چیز به شکل نرماله، اما در جمله نبنزت یا جمله فرعی یا کلمات کنکتور و یا اتصال دهنده وقتی که ما استفاده میکنیم، اونها وقتی که بعد از جمله هاپتس قرار میگیره و بعد از خود میبینیم که بعضی از تغییرات میاره که فعل باخر جمله باید ما استفاده کنیم و همچنین فایل بعد از کنکتور استفاده میشه و اگر قسمت دیگری از فعلی داشته باشیم و بعد از فعل به شکل صرف شده استفاده میشه. و همچنین ما داریم هاپتس کنکتور اف پوزیشن 1، یعنی که ما داریم همچنین مو اتصال دهنده هایی که دو هاپتس یا جمله اصلی رو در با هم ربط میدن، یعنی اتصال میکنن وصل میکنن اف پوزیشن 1 و در موقعیت اول جمله قرار میگیرن. حالی به طور مثال ببینیم که کدام ها میتونه باشه. هاپتس از جمله اصلی مانه و همچنین پوزیشن آینز همون کنکتور ها یا همون اتصال دهنده ها یا همون کلمات استفاده میشه که در موقعیت اول جمله قرار میگیرن. و یعنی که وقتی که موقعیت اول جمله ما میگی، پس موقعیت دوم جمله فعل استفاده میشه، مانند او موضوع اول که ما روی کار کردیم فعل به شکل صرف شده آخر جمله قرار نمیگیره. پس بعد از فعل جایگاه سوم همچنین سوبجکت یا فاعل داریم و این در قسمت آخر همون فعل دومی میاد، یا همون اگر ما ترین بار فعل داشته باشیم قسمت یا همون پیشوند فعل یا پرفیکس فعل با قسمت آخر جمله ما قرار میگیره. پس ببینیم که اینجی ما داریم به طور مثال توقت ستم داریم، دیس هلپ داریم، سویس داریم، دن داریم. ایش موست هربایتن توقت ستم ورد ایش انس شویم بعد گهن. پس میبینیم که ما جمله هاپتس ما در این قسمته و همچنین ما پوزیشن آینز از کنکتورهای استفاده کردیم که این هم انواع مختلفی داره، انواع زیادتریه، اما ما به طور مثال چند تای از اونها رو استفاده کردیم که اگر ما کنکتورهای داشته باشیم که بعد از او فعل قرار میگیره، یعنی فعل با آخر جمله مثل اون کنکتورهای اولی که دست و اینها بود استفاده کردیم روان نمیکنه. پس این قسم کنکتورها یا اتصال دهنده ها بعد از اون فعل به جایگاه دوم قرار میگیره و بعد فایل و بعد اون قسمت دومی فعل با. و همچنین در دی زون شاید دس هلپ مشته ایش این شومن بعد گهین. خب ببینیم که باز گفته آفتاب میدرخشه دس هلپ، بنابراین مشته ایش این شومن بعد گهین. میخواییم که به کجا برم؟ به استخر شنا برم که رب میگیره به همون تصویری که به اول سلایت اول با هم کار کردیم. و همچنین هربایت شویتا میبینیم که باز اینجی نقطه گرفته، به بعضی ها کامه میگیره بعضی ها نقطه. سوست گیه ایش شویمین میگه ایش هربایت شویتا میگه من کار میکنم بعدا. سوست نخست گیه ایش این شویمین میگه نخست میروم به چی؟ به آبازی. ایش انت شپانه میش دان فنگ ایش میده هر بایت آن. که میبینیم در این قسمت همه نظر به فایل یا زوبیکت ما این فعل ها صرف شده و جایگاه دوم در جمله داره، یعنی که فعل و اون شکل اصلی خود که در زبان آلمانی فعل همیشه پوزیشن سوای در جملات زبان آلمانی از جمله مگر در استثناءاتی که به طور مثال سوالات بله نه خیر باشه یا ایمپراتیو و غیره باشه که فعل جایگاه اول میگیره، متواقی در کل فعل جایگاه دوم در جمله داره. اما در پوزیشن 1 ما کنکتورها یا اتصال دهنده ها استفاده میشه که قبل از بعد از هاپتس قرار میگیره و
اینها فعل به جایگاه دوم هست و نظر به فاعل یا سوبژه ما صرف شده و قسمت دوم امو فعل میتونه به طور مثال پیشوند فعل باشه که از جمله فعل های ترین بار ما میتونه استفاده کنی اند فنگل اینجی بیده و او به آخر جمله میره. حالا ببینیم در کتاب اکتیو گرامر این قواعد به زبان آلمانی چه قسم توضیح میده. سویشن دین بایدن هاب زت زن کان این پونکت و دا این کما شتیل، میگه بین دو جمله هابتزس میتونه یک نقطه یا یک کاما قرار بگیره. پس ببینیم که در این قسمت ها دو کامیه و در این باز نقطه، پس همیشه نیه که کامه یا نقطه باشه، هر دو احتمالی میره که استفاده شه. و همچنین داره ما دیزه هابتزس کنک دورن زند ادوربن، میگه این همی اتصال دهنده های جملات اصلی هستن چی؟ قید ها. و اون کنین اوخ اف پوزیسیون دای و دا اوخ وایتا این تن ام زاتس اف در پوزیسیون دی هیغا بدویتونگ انت اشپغشت اشتین. خب ببینیم که گفته این رابطه ها، این رابطه که همین ارتباط دهنده ها که قید هن، گفته در موقعیت سوم جمله در موقعیت سوم جمله و همچنین او دا اوخ وایتقه انتن ام زد، یا میگه در همو ادامه در همچنین میتونه در موقعیت بالاتر از ای قرار بگیره. و همچنین داره ما گفته اوف دی اوف در پوزیسیون دی هیغا بدویتونگ انت اشپغشت اشته هن. به طور مثال دیس هلپ آورده که مساوی شده و کاوزال علتی یا سببیه و سویس که تمپوراله که به معنای نخست میده زمانیه، که اینها هم آدرس داده به همون کاپیتال فیر به کتاب اکتیو گرامر که همون قسمت از کتاب گفته اینها رو میتونیم شما بیشتر بشنید. گفته یا در موقعیت استفاده میشه که همون معنای معنار برسونه. به طور مثال حال اینجی داریم ما اینجی مثال داریم از این موضوع. اس رگنت، میگه باران میباره، اشگیه توقت سیم این شوویم بعد. خب حال گفتیم که میتونه اینها در موقعیت سوم قرار بگیره. خب اگرچه اینها در موقعیت اول جمله میبینیم که در پوزیسیون آینزه، اما گفته به موقعیت امو میتونه به موقعیت سوم جمله هم قرار بگیره. حال ببینیم که وقتی که به موقعیت سوم جمله قرار میگیره به طور مثال اس رگنت اشگیه توقسم این شوویم بعد، میگه باران میباره، با این وجودم میگه توقسم این شوویم بعد، من میرم چی؟ به آبازی. حال ببینیم که اینجی قسم آبزت زمانه و همچنین در این قسمت این هم از جمله هابتزت زمانه، ایش گیه قبل از اون کامه قرار گرفته، توقتزدیم ایش پوزیسیون آنس گیه پوزیسیون سوای توقتزدیم پوزیسیون دقای قرار گرفته و ادامه جمله اس رگلت ایش گیه نخدر ار باید توقتزدیم این شوه بعد. اینجی باز میبینیم که پوزیسیون آنس دقای سوای و ادامه جمله و تو قد زم جای قرار گرفته که همون معنایی که میخواسته، همون معنای همون مطابق به همون معنایی که به طرف مقابل میخواهه که به جمود شخص مقابل برسونه، به اون قسمت هم میتونیم که ما از تو قد زم استفاده کنیم. و همچنین گفته زی موسین ابا ایما نختن پرو نومن اشتین، میگه آنها بایستی همیشه بعد از زمایر قرار بگیرن. به طور مثال استریک نت اشکاف میاد تقدسیم این هایس، و میبینیم که در این قسمت جمعه هابتست ما هابتست دومی ما میبینیم که در جایگاه اول زوبیکت، جایگاه دوم فعله و جایگاه سوم امو پرونومن یا زمیر داتیوی مونه. خب در این بخش تقدسیم بعد از چی قرار گرفته؟ بعد از پرونومن قرار گرفته و بعد ادامه جمله. خب دیدیم که در این قسمت میتونه پوزیسیون آینس قرار بگیره، کنکتور ها میتونه پوزیسیون دوای قرار بگیره یا هم در جای قرار بگیره که همون معنار جمله تکمیل کنه یا همون معنار برسانه. و یا هم گفته بایستی همیشه اینها چکاشه بعد از همون پرونومن یا ضمیر قرار بگیره. و همچنین ما داریم آبزتس کنک دورن آف پوزیسیون دول، و همچنین ما داریم اتصال دهنده های دو جمله هابتزس که به موقعیت صفری جمله قرار میگیره. به طور مثال اینجی هسته هابتزس ها
هابتس. دو جمله هابتس داریم، اما وقتی که ما از این اتصال دهنده ها یا کنکتور ها استفاده میکنیم به روی جمله کدام تغییری نمیاره. مثلا مثال اشکه هویت شپاسیرین دن دست ویتا است شون. میبینیم که در این قسمت وقتی که گفته اشکه هویت شپاسیرین، امروز ما به کجا میرم؟ به قدم زدن میرم. دن دست ویتا است شون، چون که زیرا که میگه امو آب و هوا هست چی؟ زیبا. خب در این قسمت میبینیم که das Wetter پوزیسیون 1 قرار گرفته و همچنین پوزیسیون 2 کنگیرت سویر. پوزیسیون 2 ما فعل به شکل صرف شده نظر به دمویو das Wetter یا قسمت اول جمله یا فایل جمله که هسته صرف شده و شونم که هسته ادامه جمله که داده شده. حالی میتونه گفته هویت ابا ایش کین لوست، امروز من کدام حوصله ندارم. ابا مورگن کم ایش گیر نمید، میگه اما فردا میایم یعنی با شوق و علاقه همراه تو. پس ببینیم که در این قسمت چون فل فل ترینواره مید کمینه کمین نظر به مو نظر به مو فایل جمله صرف شده و همچنین اشگرنه که ادامه جمله قرار گرفته و در پوزیسیون سوای فعل به جایگاه خود قرار داره و مورگن پوزیسیون اینس که قید میتونه یا اول جمله بیه یا قسمت سوم جمله. اینجی در این قسمت قید و زوبیک جای خود عوض کردن و همچنین میتونم که پیشوند فعل آخر جمله گرفته. در این قسمت که هابتس وقتی که ما جمله دوم هابتس دومی خود شروع کردیم میبینیم از کلمه آبا استفاده شده، پس این در موقعیت صفری جمله میبینیم که باز رد از آبا فعل نماده، باز قید آمده و بعد جایگاه دوم فعل داره، پس در این قسمت قسمت صفری جمله میگم. به طور مثال دی کنکتور، البته میتونه بیشتر از اینها باشه، اینجا چند تا به طور مثال آورده. دی کنکتور این آبا دن اون زندن اون اودا که اینها رو به شکل مو مخفف ازیر اگر خواستش استفاده کنیم به خاطر که بهتر بیاد شما با منه میشه ادوسو فربندن سوای هاپتسه، میگه اینها وصل میکنن دوتا جمله هاپتسه زی اشتهن اوسر حلب دست زدس آف پوزیسیون نول، میگه اینها خارج از جمله قرار میگیرم یعنی در موقعیت صفری جمله. ایبنزو، حالا ببینیم که در این قسمت گفته ایبنزو دوخ وین اس ادور زاتیف است. ادور زاتیف به معنای مخالفه، میگه همانطور اگر مخالفم اینها باشن. یعنی چی؟ هویت هبه ایش کین لوست، امروز میگه میبینیم که گفته من کدام حوصله ندارم. آبا باز اینجی گفته آبا مورگن کم ایش گیر نمید، میگه اما فردا من خیلی با شوق و علاقه همراه تو میام. پس ببینیم که اگر مخالفم باشه دو هابتس ما بازم از اینها استفاده میشه. بای اوند اودا آبا اوند زونده کن من دوپلت زد تایل ویکلاسن. ویکلاسن به معنای حذف کردن میده. خب وقتی که میگه از اینها استفاده میکنیم ما بای اوند و اودا و آبا و همچنین اون زوندر وقتی که استفاده میکنیم در جمله دومی یا همون قسمت دیگر جمله میگه میشه که همون زوبیکت ما از حذف شه یعنی دوباره استفاده نشه قسمت جمله. اشکوم میت اوند هلف دیه. خب میبینیم که وقتی که اون استفاده شده میتونه آبا باشه، اودا باشه، زوندر باشه. در قسمت آبزست دومی ما میتونیم که گفته همین سوبیکت حذف کنیم یا میتونه باشه. پس میبینیم داخل قوسه هم میتونه باشه هم میتونه نباشه. خب ما اینجا یک قاعده داریم که به شکل استثناء قرار گرفته. وین اس ام نیبن زادس سوای انفینیتیف گیبت شتیت از کنگیرت ورب for then by then infinitive، میگه وقتی که در جمله ما دو تا انفینیتیو یا فعل به شکل مصدر داشته باشیم فعل صرف شده قبل از این دو انفینیتیو قرار میگیره، یعنی که اول فعل صرف شده جمله و بعد اون دو فعل انفینیتیو چیکار میشه به آخر جمله قرار میگیره. به طور مثال das sieht so aus also ob wir das selbst hätten machen کنین. خب میبینیم که اینجی نظر به
فایل چون وی است هتن استفاده شده و به جای قبل از دو انفینیتیو یا دو فعلی که به شکل مصدر داریم ما در جمله قرار گرفته مخنو کنیم به شکل انفینیتیو یا مصدر آخر جمله و فعل شکل صف شده قبل از اینها قرار میگیره. پس این یک قاعده بود یا یک قاعده بود که به شکل استثناء قرار داده شده که در کتاب اکتیو گرامر ای به ما واضح ساخته که اگر ما در جمله دو تا انفینیتیو داشته باشیم، فعل شکل مصدر داشته باشیم، فعلی که به شکل صف شده در جمله استفاده بشه قبل از اینها قرار میگیره. این بود از این موضوع که با هم کار کردیم. اگر از این ویدیو خوش اومده ویدیو رو لایک کنید، سوال پیشنهاد داشتین کامنت بدین، آلمانی 0 تا 100 سابسکرایب کنید، عضو کانال یوتیوب ما باشیم، همچنین تلگرام و فیسبوک هم هست آموزش زبان آلمانی 0 تا 100، ایمیل هم داده شده. سوال پیشنهاد داشتین میتونید از این طریق با ما ارتباط بگیرید. تا درس بعدی خدا یار و نگهدارشون.